پیامی بر مبنای کتاب مقدس. عزیزان، در کلام خدا در انجیل یوحنا فصل 16 و آیه 33 عیسی مسیح می‌فرماید: در این دنیا با مشکلات و زحمات فراوان روبرو خواهید شد، با این حال شجاع باشید، چون من بر دنیا پیروز شده‌ام. آمین. دوستان، کلام خداوند در مورد واقعیت وجود مصیبت در زندگی ما کاملا واضح و روراست با ما صحبت میکنه. گاهی در مسیر رشد و رسیدن به بلوغ در خانواده خداوند ما نیش دردناک مصیبت هایی را تجربه میکنیم. این نیش دردناک تجربه مصیبت برای ما خوشایند نیست و ما اون را به زندگی خودمون دعوت نکردیم و به هیچ وجه هم از آن خوشمون نمیاد. اما خداوند که دانای مطلق می باشه، از اجازه ورود مصیبت به زندگی ما هدفی خاص را دنبال می کنه. در اکثر مواقع زمانی که ما با مصیبتی روبرو میشیم، از منظور و هدف خداوند از اجازه ورود اون مصیبت آگاه نیستیم و شناختی نداریم. اما یک چیز را میدونیم و اون این که شدت و چگونگی رنج و عذابی که ما از روبرویی با اون مصیبت متحمل میشیم از خداوند پنهان نیست. عزیزان، کلام خدا به روشنی به ما میگه که هر واقعه‌ای که در زندگی ما رخ میده سرانجام منجر به برکت برای ما و جلال نام او میشه. بله، خداوند اجازه ورود مصیبت و درد را به زندگی ما میده تا توجه ما را به عنوان تنها امید و تنها منبع کمک قابل اعتماد به خودش جلب کنه. متاسفانه بعضی این برداشت اشتباه را از مسیحیت دارن که اگه ما خدا را دوست داشته باشیم و با او زندگی کنیم، دیگه هیچ وقت بیمار نمیشیم و یا درد و مصیبتی را تجربه نمی کنیم و هیچ مشکلی در زندگی برای ما به وجود نخواهد آمد. دوستان، این گونه باورها که اگر ما به عیسی مسیح ایمان بیاریم دیگه بیمار نمیشیم و یا با چالش و مصیبت‌های روبرو نخواهیم شد، به هیچ وجه صحیح نیست و صحت ندارند. عیسی مسیح خود در انجیل یوحنا فصل 16 و آیه 33، آیه‌ای که در ابتدای عرایزم خدمت شما قرائت کردم، فرمود که در این دنیا با مشکلات و زحمات فراوان روبرو خواهید شد، با این حال شجاع باشید، چون من بر دنیا پیروز شده ام. عزیزان، لطفاً به این نکته توجه بفرمایید. در ایمان و اعتماد کامل به وفاداری و محبت عیسی مسیح، او یا طوفان‌ها و مصیبت‌های زندگی ما را آرام می‌سازد و یا او ما را در میان طوفان‌ها و مصیبت‌هامون آرام نگاه می‌دارد. در هر دو صورت ما در ایمان به او در امان خواهیم بود و از فنا و شکست محفوظ، چرا که عیسی مسیح اجازه نمیده تا ما بیش از حد توانمون وسوسه و آزمایش بشیم. دوست گرامی من، شما امروز با چگونه چالش و مصیبتی روبرو هستید؟ مادی، درد جسمی، اضطراب و افسردگی، بغرنج‌های خانوادگی، ترس از آینده نامعلوم، شرمنده و پشیمان از کردار گذشته خود؟ دوست گرامی من،
هرچه که هست آن را امروز به عیسی مسیح بده، اجازه بده تا او درس‌هایی را که می‌خواد شما در این زمان‌های دشوار یاد بگیرید به شما بیاموزه. در هر حال مطمئن باشید که شما تنها نیستید و مسیح هر لحظه با شماست. به یاد داشته باشید که کلام او در رومیان فصل 8 و آیه 28 می‌فرماید و ما می‌دانیم که خدا همه چیزها را برای خیریت کسانی به کار می‌برد که او را دوست دارند و فرا خوانده شده اند تا خواست او را انجام دهند. آمین. خدا را شکر. دوستان، این خیلی متداول شده که انسان‌های خدا دوست به هنگام روبرو شدن با مصیبتی می‌پرسند: حالا که من خدا را دوست دارم و از او پیروی می‌کنم، چرا نباید از هر چالش و مصیبتی مصون باشم؟ عزیزان، مصیبت به هیچ کس رحم نمی کنه و برای هیچ انسانی احترام قائل نیست. من هم مثل شما در زندگی خودم بارها مصیبت‌های عظیمی را تجربه کردم. در طول آن دوره‌های بسیار دشوار و دردناک روبرویی با مصیبت‌ها، هیچ وقت فکر نمی کردم که این بلاها به سر من میان چون که از اراده خدا خارج شدم، بلکه برعکس کاملا متقاعد بودم که اینطور نیست، من در اراده خدا بودم. گاهی ما با چالش ها و مصیبت های روبرو میشیم نه به خاطر اینکه از خدا دور شده و یا در اطاعت از او کوتاهی کردیم، بلکه به خاطر اینکه در اراده خدا زندگی می کنیم و اوامر او را اطاعت. بله دوستان، این مهمه که ما بدونیم که خدا گاهی اجازه میده تا ما با مصیبت و چالش های روبرو بشیم، نه به خاطر اینکه داریم برخلاف او زندگی می کنیم و یا در گناه هستیم، بلکه برعکس، زیرا که داریم در اطاعت از او راه میریم و عمل کرد ما هم دقیقاً مطابق با خواست و اراده خود خداست. لطفاً توجه بفرمایید، عیسی مسیح همیشه اعمالش درست و مطابق با اراده خدا بودند، اما با این وجود عیسی مسیح هم از مصیبت‌های این دنیا در امان نماند. در این مورد آیه 8 در فصل 5 عبرانیان خیلی جالب توضیح میده. کلام خدا در عبرانیان فصل 5 آیه 8 میفرماید: با اینکه عیسی فرزند خدا بود، اما میبایست عملاً درد و عذاب میکشید تا به تجربه معنی اطاعت را بیاموزد. آمین. دوستان، با ارزشترین درس‌هایی را که من در زندگی آموختم در زمان‌های دشوار و دردناک بودند. خداوند بنابر حکمت الهی خودش از منتقدین، از مشکلات، خطرات و کمبودها استفاده می‌کنه تا توجه کامل ما را به خودش جلب کنه و ما را به سوی خود بازگرداند. رمز پیروزی و فائق آمدن بر هر مشکل و مصیبت اینه که کمتر به خودمون تکیه و توکل داشته باشیم و بیشتر به خدا. یکی از بهترین طرقی که ما میتونیم این درس مهم و با ارزش را فرا بگیریم، همانا روبرویی با مشکلات، چالش‌ها و مصیبت‌های دردناک و ناگهانی در زندگی هستند. دوستان، تعداد بسیار کمی از ما به مفهوم واقعی این حقیقت دردناک پی می‌بریم که شدت درد و رنج روبروی ما با مشکلات همانند آتشی هستند که ما را تصفیه می‌کنند. مصیبت‌های زندگی ناخالصی‌های ما را از ما گرفته و در عوض به ما حکمت و ایمانی راسخ‌تر میده تا شخصیتی مسیح‌گونه پیدا کنیم. بله عزیزان،
این خواست اصلی و نهایی خداوند از اجازه ورود مصیبت‌ها به زندگی ماست اگر با او زندگی می‌کنیم و اراده او را انجام می‌دهیم. خداوند اجازه درد و رنج به زندگی ما میده تا ما را تصفیه و بیشتر و بیشتر شبیه فرزند خود عیسی مسیح بسازه. طلب نمایی هر چیز از حق در دعا، چه رنج و غم های زیاد هجوم آورده بر ما، از آن رو که نمیخواهی هر چیز از حق در دعا. اگر تجربیات داری، اگر زحمت در هر جا، ما را چه دلتنگی بری، جمله نزدش در دعا. آیا کسی باشد چون تا بردارد غم ما؟ تا بداند صحف ما، آریم نزدش در دعا. خست ضعیفیم جملگی در زیر بار فکر، نزدش در دعا. جواب ار چه تخی شفت، اصرار می کن در دعا. در زل رعوت ما یا بیم همی آرام را، جواب ار چه تخی شفت، اصرار می کن در دعا. در زل رعفت ما یا بیم همی آرام را. دوستان، کتاب مقدس به ما ایمانداران به عیسی مسیح می آموزه که چگونه در روبرو شدن با وقفه های ناگهانی زندگی ناامید نشیم. البته این کار آسانی نیست. این یک حقیقته که ناامید نشدن در روبروی با مشکلات، مصیبت ها و چالش های زندگی برای ما آسان نیست. عزیزان، کلام خدا به ما این اطمینان را میده که مشکلات، مصیبت‌ها و چالش‌ها میتوانند مانند معلمی باشند که ما را در مسیر بلوغ روحانی هدایت می‌کنند. کلام خدا در عبرانیان باب 12 و آیه 11 می‌فرماید: تنبیه شدن خوشایند نیست بلکه دردناک است، اما نتیجه آن زندگی پاک و صفات پسندیده است که بعد از آن ظاهر خواهد شد. آمین. بله دوست من، درد، مصیبت و مشکل میتونه مانند معلمی حاذق در زندگی ما عمل کنه. در زمانهای دست و پنجه نرم کردن با این شرایط ناخوشایند، می بایستی کلام خداوندمان را به یاد داشته
و در ایمانمان به حکمت، محبت و وفاداری او استوار بمانیم. همچنین باید اطمینان داشته باشیم که خداوند از اجازه روبرو شدن ما با اون شرایط بسیار دشوار هدفی مقدس و والایی را در زندگی ما دنبال میکنه. دوست من، وقتی با درد، رنج و مصیبتی روبرو میشیم، نباید تصور کنیم که این گونه شرایط فقط مختص به زندگی ماست. وقتی کلام خدا را مطالعه میکنیم، میخوانیم که دیگر ایمانداران به وی، چهره های مشهور خادمین خداوند نیز از درد و رنج زندگی مصون نبودند. آری عزیزان، کلام خدا مملو از ثبت و شرح چگونگی تجربه بسیاری از ایمانداران و خادمین خود در مواجه شدن با درد و رنج ها می بودند. به طور کلی تمام شخصیت های کتاب مقدس که توسط خداوند برای خدماتی خاص خوانده شده بودند، از زندگی کاملا بدون مشکل، چالش، درد، رنج و مصیبت در امان نبودند. حتی عیسی مسیح نیز از تجربه واقعی رنج و عذاب در این دنیا در امان و بی نصیب نبود. عیسی مسیح اگرچه زندگی کاملا بیگناهی داشت، ولی فروتنانه درد و رنج بیمانندی را برای اطاعت کامل از پدر آسمانیش در طول حیات زمینی خود به شکل انسان متحمل شد. در ارتباط با این مهم، کلام خدا در فیلیپیان فصل دوم آیات 8 تا 10 چنین می‌فرماید. در این آیات می‌خوانیم: چون او به شکل انسان در میان ما ظاهر گشت، خود را پست‌تر ساخت و از روی اطاعت حاضر شد مرگ، حتی مرگ بر روی صلیب را بپذیرد. از این جهت خدا او را بسیار سرفراز نمود و نامی را که مافوق جمیع نام هاست به او عطا فرمود، تا اینکه همه موجودات در آسمان و روی زمین و زیر زمین با شنیدن نام عیسی به زانو درآیند. آمین. خدا را شکر. دوست گرامی من، لطفاً دقت بفرمایید. وقتی ما با شرایط بسیار ناخوشایندی در مسیر زندگی روبرو میشیم، سوال ما نباید این باشه که چرا یک چنین مشکلاتی برای من به وجود آمده. همچنین سوال نباید این باشه که خب حالا من در این شرایط باید چه کار کنم. در عوض باید دعا کنیم و به خداوند بگوییم: خداوند من، تو می‌خواهی چه درسی را در این شرایط دشوار به من بیاموزی؟ بگیم: خداوندا، من دانش آموز تو هستم. به من هر درسی را که تو می‌دانی من نیاز به یادگیری دارم بیاموز. خداوندا، من نمی‌خوام این همه درد و رنجی را که متحمل می‌شم بیهوده باشه. من می‌خوام هرچی را که تو می‌خوای به من بیاموزی به خوبی یاد بگیرم، تا نهایتاً موجب برکت من شده و نام تو را جلال بدم. دوست گرامی من، به یاد داشته باش که خداوند اجازه ورود هیچ درد، رنج و مصیبتی را بدون هدف و منظوری عالی و مقدس به زندگی ما نمیده. بیایید تا در اعتماد و ایمان به خداوند پایدارتر ایستاده، درس‌های لازمه را از شرایط دشوار زندگیمان آموخته، تا اراده او را در زندگی خود اجرا و نام او را جلال دهیم. آمین. قرائت آیاتی از کتاب مقدس.
مزمور 34. خداوند را در هر وقت متبارک خواهم گفت. تسبیح او دائما بر زبان من خواهد بود. جان من در خداوند فخر خواهد کرد. مسکینان شنیده شادی خواهند نمود. خداوند را با من تکبیر نمایید. نام او را با یکدیگر برافرازیم، چون خداوند را طلبیدم، مرا مستجاب فرمود و مرا از جمیع ترس هایم خلاصی بخشید. به سوی او نظر کردن و منور گردیدن و رویهای ایشان خجل نشد. این مسکین فریاد کرد و خداوند او را شنید و او را از تمامی تنگیهایش رهایی بخشید. فرشته خداوند گرداگرد ترسندگان اوست. اردو زده ایشان را می رهاند. بچشید و ببینید که خداوند نیکوست. خوشا به حال شخصی که بدو توکل می دارد. ای مقدسان خداوند، از او بترسید، زیرا که ترسندگان او را هیچ کمی نیست. شیر بچگان بینوا شده گرسنگی می کشند، و اما طالبان خداوند را به هیچ چیز نیکو کمی نخواهد شد. ای اطفال، بیایید مرا بشنوید و ترس خداوند را به شما خواهم آموخت. کیست آن شخصی که آرزومند حیات است و طول ایام را دوست می دارد تا نیکویی را ببیند؟ زبانت را از بدی نگاه دار و لبهایت را از سخنان حیله‌آمیز. از بدی اجتناب نما و نیکویی بکن. صلح را طلب نما و در پی آن بکوش. چشمان خداوند به سوی صالحان است و گوشهای وی به سوی فریاد ایشان. روی خداوند به سوی بدکاران است تا ذکر ایشان را از زمین منقطع سازد. چون صالحان فریاد برآورند، خداوند ایشان را شنید و ایشان را از همه تنگیهای ایشان رهایی بخشید. خداوند نزدیک شکست دلان است و روح کوفتگان را نجات خواهد داد. زحمات مرد صالح بسیار است، اما خداوند او را از همه آنها خواهد رهانید. همه استخوان‌های ایشان را نگاه می‌دارد که یکی از آنها شکست نخواهد شد. شریر را شرارت هلاک خواهد کرد و از دشمنان مرد صالح مؤاخذه خواهد شد. خداوند جان بندگان خود را فدیه خواهد داد و از آنانی که بر وی توکل دارند مؤاخذه نخواهد شد. فوج‌های ظلمت نزدیک می‌شوند، نبرد از آن خداست. گرچه شریران به دورت حلقه زنند، نبرد از آن خداست. وقتی فوج‌های ظلمت نزدیک می‌شوند، نبرد از آن خداست. گرچه شریران به دورت حلقه زنند، نبرد از آن خداست. خانیم جلال و قوت از آن خداوند است. خانیم جلال و قوت از آن خداوند است. وقتی همه گویند دیگر امیدی نیست، نبرد از آن خداست. دلیر باشه ای دوست، چون نجاتت نزدیک است، نبرد از آن خداست. وقتی همه گویند دیگر امیدی نیست، نبرد از آن خداست. دلیر باشه ای دوست، چون نجاتت نزدیک است، نبرد از آن خداست. خانیم جلال و قوت از آن خدا خدا بنده.
وقتی همه گویان دیگر امیدی نیست، نبرد از آن خداست. دلیر باشه ای دوست، چون نجاتت نزدیک است، نبرد از آن خداست. وقتی همه گویان دیگر امیدی نیست، نبرد از آن خداست. دلیر باشه ای دوست، چون نجاتت نزدیک است، نبرد از آن خداست.